خیلی از مواقع شما میرید پیش دکتر میخوای لاغر بکنید، پزشک متخصص تغذیه به شما میگه که نون و برنجتو کم کن، یعنی که اگه میتونی حذفش کن. بسیار از بیماران دیابتی ما میرن پیش پزشک متخصص دیابت و بهشون میگن که شما اگه میخوای قند خونات کنترل بشه سعی کن نون و برنجو کمتر بخوری. یا خیلی از مواقع ما میریم سراغ رژیم‌های مختلف و میبینیم به خاطر این رژیم‌ها دچار ریزش مو میشیم. وقتی میریم پیش پزشک میگه آقا جان علتش این بوده که شما نون برنجتو حذف کردی، عاملی شده برای اینکه ریزش مو پیدا بکنی. به این مواردی که دارم بهتون میگم خیلی توجه کنید. نکاتی هستن که میتونن عواملی باشن که شما سعی بکنید با یک اصلاح سبک زندگی بتونید این مورد رو حل بکنید. سلام، به چنل دکتر هادی خوش اومدید. تو این ویدیو میخوام در مورد این که شما اگر به مدت 2 هفته نون و برنج نخوری چه اتفاقی برای بدنت میفته قرار صحبت بکنیم. نکته‌ای که خیلی مهم اینه که بچه‌ها سعی بکنید در رژیم غذاییتون از مواد غذایی که مغذی هستن و سالم هستن استفاده بکنید. دقت کردیم ما ایرانی‌ها چقدر نون و برنج میخوریم؟ سر سفرمون نون و برنج حتما. غذاهامونو خورشت هست یا نیست حتما با نون میخوریم. صبحونمونو کره مربا نون و پنیر رو با نون میخوریم. ناهارمون همینطوری. شاممون میگیم ایوا چرا من ضعف نکنم این کارو بکنم، بیام چی نون و برنج بخورم. پس در وعده غذاییمون در 3 وعده 4 وعده 5 وعده غذایی که داریم میخوریم نون و برنج هست. نکته‌ای که خیلی مهمه و کمک میکنه که شما سالم باشید، سالم زندگی بکنید، اینه که آقا نون و برنج تو کم بکنید. اونی که به مدت 2 هفته نون و برنج رو کاهش بدی یه اتفاقات خیلی عالی تو بدنت میفته. حالا در ادامه با من همراه باش تا بهت بگم که این اتفاقات عالی شامل چه مواردیه. مورد اول، بر اساس تحقیقات جدید که در کشورهای پیشرفته دنیا دارن انجام میدن، دارن میگن که اگر شما میخوای پیشگیری بکنی از کبد چرب باید نون و برنجتو به مدت 2 هفته یا 1 ماه کاهش بدی. زمانی که شما نون و برنجتو کاهش میدی یعنی داری کربوهیدرات رو کم میکنی. کربوهیدرات که کم بشه قند خون بالا نمیره. زمانی که قند خون بالا نره انسولینی ترشح نمیشه. پس جزایر لانگرهانس در سلولای کبد باعث نمیشه که انسولین ترشح بکنن. زمانی که انسولین در بدن کاهش پیدا بکنه باعث میشه کبد بره وارد فاز استراحت بشه. پس زمانی که شما نون و برنج رو کم میکنید به کبدتون به بدنتون استراحت میدید. حالا زمانی که ما بیش از حد میایم نون و برنج استفاده میکنیم یا اصطلاحاً کربوهیدرات استفاده میکنیم چه اتفاقی میفته؟ کبد هی داره این گلوکوز رو ذخیره میکنه، هی داره این کربوهیدرات رو میاد تبدیل به چربی میکنه و ذخیره میکنه و باعث میشه که شما گرید کبد چربتون 1 2 3 بره بالا همینطوری. پس یک اتفاق خیلی خوبی که تو بدنت میفته اینه که شما میاد کبد چرب رو میتونی درمان بکنی. این مورد اول رو خیلی جدی بگیرید. مورد بعدی این که شما میتونید با کاهش مصرف کربوهیدرات ها مثل نون و برنج که تو این ویدیو خیلی دارم در موردش تاکید میکنم پیشگیری میکنه از مشکلات قلبی. تجربه‌ای که من خودم از این مورد دارم اینه که چند سال پیش رفته بودم برای پایش سلامت کارکنان. اونجا به من گفت که شما عروق قلبت خیلی کمتر از سنی که الان داری هستش، حدود 20 سال. میدونید علتش چی بوده؟ علتش این بوده که من نون و برنج اون زمان به حداقل رسوندم. البته الانم سعی میکنم که اینو به حداقل برسونم. سعی میکنم نون و برنج رو مثلا در 1 وعده غذایی بخورم یا اگر در وعده غذایی دوست دارم نون و برنج بخورم مقدارش کم باشه. بدن ما به میزان 60 گرم کربوهیدرات نیاز داره به اینکه خاصه شما نون و برنج و کربوهیدرات استفاده بکنید. بیش از این میره تبدیل به چربی میشه، مشکلات قلبی عروقی برای شما پیش میاد. زمانی که نون و برنج رو کم میکنی VLDL در آزمایشات شما کاهش پیدا میکنه. VLDL چیزی نیست که شما به خاطر رژیم غذایی چربتون عاملی باشه. عاملش کربوهیدرات فراوان علل خصوص نون برنج. زمانی که شما نون برنج رو به حداقل برسونی VLDL کاهش پیدا میکنه. اینو حتما تو آزمایشاتون بررسی بکنید.
اگه تجربه هم تو این زمینه دارید برام کامنت کنید که دوستان دیگه‌تون هم بتونن از این تجربیات و از این کامنت ها استفاده بکنن. اما یه بیماری دیگه که شما در زمانی که شما 2 هفته نون برنج نمیخورید میتونید چیه؟ دیابت. آقا دیابت، ما در همین حال حاضر ایران 7 میلیون دیابتی داره. البته میگم ایران خیلی نمیشه به این آمار و اطلاعات بسنده کرد و خواسته باشیم روی اطلاعات صحه بذاریم و بگیم نه این اطلاعات درسته، نه اصلا درست هم نیست. خب ولی چیزی که ما ثبت کردن اینه که دارن انجمن دیابت ایران داره اعلام میکنه 7 میلیون دیابتی داره. خب شما بیا نون برنج تو 2 هفته کاهش بده، بیا کمش کن، میبینی که اصلا واو یه اتفاقاتی میفته. ببین محشر میشه، یعنی خود قند خونت میاد پایین، انسولین دیگه ترشح نمیشه. پس شما میتونی با درمان دیابت خواسته باشی پیشگیری بکنی، این که بیا 2 هفته نون برنج کم بکنی. نون برنج کم بکنی دیگه اسپایک انسولین نداره. اسپایک انسولین که نداشته باشه انسولین پایینه و میاد بدن از ذخایر چربی تو پهلوهات، تو شکمت، دیگه نمیدونم تو قبقب، تو صورتت، تو همه جاها میاد استفاده میکنه. اصلا شما زمانی که نون برنج رو کم میکنی یه اتفاق دیگه هم خیلی عالی میفته. ببین اصلا عالی، پف صورتت میخوابه، ورمی که تو بدنت هست کاهش پیدا میکنه. و خیلی از مواقع شما به من میگید که برای من کامنت میکنید، به من پیغام میدید که فلانی من نون برنج رو کم کردم، احساس میکنم التهابات بدنم کاهش پیدا کرد، احساس میکنم راحت شدم، سبک شدم. یه حس خیلی خوب بهتون دست میده. اگه تا اینجا ویدیو برات مفید بوده ویدیو رو لایک کن و در ادامه با من همراه باش. بچه‌ها نون برنج چیزی نیست که ما خواسته باشیم در رژیم غذاییمون استفاده بکنیم، این همه استفاده بکنیم، خیلی داریم استفاده میکنیم. کشورهای پیشرفته دنیا تحقیقات جدید داریم میگه که شما سعی بکنید در طول روز 1 دریه وعدتون نون برنج باشه و اون هم مقدار کمی باشه. اگه دوست دارید بخورید اشکالی نداره، سعی بکنید در وعده غذاییتون اول سالاد استفاده بکنید، بعد پروتئین و بعد اون کربوهیدرات. حالا میتونه کربوهیدرات نون باشه، میتونه برنج باشه.